همه چیز از یه ایده غیر قابل باور شروع شد. یک کشور تصمیم گرفت از زباله‌هایی که باید نابود می‌کرد یه جزیره عجیب بسازه. استرالیا اومد وسط دریا یه جزیره درست کنه. اونم فقط با زباله‌ها و آشغال‌های منطقه. شاید این فکر از نظرت عجیب بیاد، ولی واقعاً استرالیا تصمیم گرفت با بیش از 600,000 تن زباله که از دریا جمع‌آوری کرده بودن، جزیره‌ای مصنوعی بسازن. این زباله‌ها از پلاستیک‌ها، فلزات و بقیه موادها بودند که قراره به شکل جدیدی مورد استفاده قرار بگیرند. حالا سوالی که پیش میاد اینه که چطور این کار شدنی بود؟ دقیقاً همینجا داستان جذاب میشه. حدود 20 کشتی غول‌پیکر برای جابجایی این حجم زباله‌ها استفاده میشد. هر کشتی با بارگیری هزاران تن زباله برای پروژه حرکت میکرد. اما هدف این نبود که فقط زباله‌ها رو بریزن توی دریا، بلکه قرار بود از این زباله‌ها برای ایجاد یک جزیره جدید استفاده بشه که قراره در آینده به یک محیط زیستی برای حیوانات وحشی تبدیل بشه، یا شاید هم یه محیط گردشگری بسیار جذاب. این پروژه به جای اینکه زباله‌ها رو از بین ببره، از همین زباله‌ها برای ساختن محیطی نوین استفاده کرد که میتونه در آینده به دنیای جدیدی برای موجودات دریایی تبدیل بشه. همه چی این پروژه به شکل پیچیده‌ای طراحی شد، با ابزارهای خاص و فناوری‌های نوین برای مدیریت زباله‌ها، فشرده کردن و استفاده از اونها به شکلی که همزمان به پاکسازی محیط زیست هم کمک کنه. به طور منطقی اصلا چرا باید کسی بخواد که با زباله‌ها جزیره درست کنه؟ مگه نمیشد این آشغال‌ها رو بازیافت یا نابود کرد و خلاصه هر کار دیگه‌ای؟ ولی استرالیا یه نگاه دیگه‌ای داشت. این حرکت فقط برای نجات محیط زیست نبود. پشتش طرح بلند مدت اقتصادی خوابیده بود. استرالیا از سالها پیش با یه مشکل بزرگ دست و پنجه نرم می‌کرد که از جمله کمبود فضا برای گسترش بنادر و مراکز صنعتی نزدیک اقیانوس. حالا ساختن یه جزیره مصنوعی دقیقاً همون چیزی بود که میتونست نیازش رو حل کنه. از اون طرف با جمع‌آوری بیش از 600,000 تن زباله دریایی و تبدیلش به یک جزیره، این کشور تونست خودش رو به عنوان یک پیشگام جهانی در نوآوری سبز معرفی کنه. چیزی که توی سیاست‌های بین‌المللی خیلی براشون امتیاز داشت. علاوه بر اون، دولت استرالیا می‌خواست از این جزیره برای توسعه اقتصادی، توریسم و حتی مراکز انرژی تجدیدپذیر استفاده کنه. یعنی از یه سمت زباله‌ها رو جمع می‌کرد و محیط رو نجات میداد و از اون طرف یه سرمایه‌گذاری طولانی مدت اقتصادی و سیاسی برای خودش می‌ساخت. پشت این پروژه شرکت‌های بزرگی بودن که می‌خواستن با ساخت این جزیره پایگاه تجاری جدید، مسیرهای دریایی تازه و حتی مراکز لوجستیک در اقیانوس آرام را بندازن. در واقع اگر فکر کنی ساختن یک جزیره با زباله فقط یک کار نمادین برای این کشور بود، باید بدونی که پشت این نقشه خیلی دقیق اقتصادی خوابیده بود که میتونست کمک‌های میلیون دلاری به این کشور بکنه و حتی ممکنه که آینده این منطقه رو تغییر بده. حالا یه چیز دیگه، همه زباله‌ها از خود استرالیا نبودن. جالب اینجاست که این کشور حتی شروع کرد از کشورهای دیگه زباله خریدن. آره، درست شنیدی. یک کشور داشت برای خرید آشغال پول میداد. ولی چرا؟ چون برای استرالیا اینا دیگه زباله نبودن. مواد اولیه یه آینده جدید بودن. کشتی‌هایی از اندونزی، مالزی و حتی ژاپن محموله‌هایی از زباله‌ها رو به بنادرهای خاص منتقل می‌کردن. این زباله‌ها فقط پلاستیک نبودن، بلکه شامل آهن‌آلات، لاستیک‌های قدیمی، چوب‌های فرسوده و حتی تجهیزات الکترونیکی خراب شده هم بودند. تا حالا چیزی حدود 9200 تن زباله خارجی وارد این پروژه شده که هر کدومش با دقت و طبقه بندی بازطراحی میشه. اونا حتی پول حمل و نقل زباله‌ها رو هم خودشون میدادن. بله، درسته. یعنی یک کشور بیاد کشورت رو تمیز کنه و برای بردن زباله‌های جمع‌آوری شده پول هم بده. اونم فقط برای اینکه مواد اولیه بیشتری برای ساخت این جزیره عجیب داشته باشه. اینجا بود که دیگه زباله‌ها زباله نبودن، بلکه اینها آجرای ساختمان‌های آینده بودن. خب، ساخت جزیره با زباله اینطوری نیست که یک کامیون آشغال بریزی توی دریا و تموم بشه بره. این کار یه تکنولوژی دقیق و چند مرحله‌ای داشت. اول زباله‌ها رو توی کارخونه‌های ساحلی با دستگاه‌های سنگین فشرده سازی می‌کردن تا کمترین فضا رو بگیرن. بعدش زباله‌های فشرده شده به شکل بلوک‌های بزرگ چند تنی در می‌اومدن که هر کدومش مثل یه آجر غول‌پیکر عمل می‌کرد. وزن بعضی از این بلوک‌ها حتی به 7 تا 12 تن هم می‌رسید. این بلوک‌ها بعد با جرثقیل‌های عظیم روی هم چیده می‌شدن و به صورت لایه لایه در کف دریا قرار می‌گرفتن.
و حتی برای جلوگیری از نشست یا تجزیه زباله‌ها دور هر بلوک با مواد ضد آب و پوشش زیست محیطی خاصی پوشیده میشد. بعد از تثبیت اولیه روی این سطح از زباله‌ها یه خاک مخصوص دریایی می‌ریختن تا ساختار طبیعی‌تری پیدا کنه. در آخر گیاهان مقاوم دریایی و خاکسی رو روی خاک می‌کاشتن تا ظاهر کاملا شبیه به یه جزیره واقعی داشته باشه. همه چی با دقت، مرحله به مرحله، با همراهی تیم مهندسی، زیست محیطی و دریایی طراحی شده بود. شاید فکر کنین این جزیره فقط یه توده زباله وسط دریاست. ولی نه. روی این زباله‌های فشرده زندگی تازه‌ای کاشته شد. اول از همه گیاهان مقاوم به باد و شوری آب مثل مانگرو و بعضی از درخت‌های بومی کاشته شدند. بعد کم کم درختان استوایی کوچیک، علف‌های دریایی و حتی گل‌های رنگارنگ بومی استرالیا هم به این ترکیب اضافه شدند. اما جالب‌تر این بود که پروژه فقط به گیاهان ختم نمی‌شد. استرالیا چند گونه پرنده و خزنده بومی رو هم با دقت انتخاب کرد و به جزیره منتقلشون کرد. این موجودات محیط جدیدشون رو به راحتی پذیرفتن و بعضیاشون هم شروع کردن به تولید مثل. و بعد یه سری حیوان وحشی کوچیک مثل مارمولک‌ها، قورباغه‌ها و حتی پرندگان مهاجر هم خودشون کم کم به این جزیره اضافه شدن و تونستن این جزیره رو کشفش کنن و اونجا موندگار بشن. جزیره زباله‌ای تبدیل شد به یک اکوسیستم زنده با ترکیبی از طبیعت کاشته شده و مهاجرت‌های طبیعی که به وجود اومده. اونقدر واقعی و سرسبز بود که اگه نمیدونستی هرگز حدس نمیزدی که زیر پاهات فقط زباله هستش. بعد از این همه کار، اولین چیزی که همه میپرسن اینه که مگه میشه یه جزیره زباله‌ای برای دریا سمی نباشه؟ واقعیت اینه که زباله‌ها قبل از اینکه وارد آب بشن تو چند مرحله دقیق پاکسازی و بی‌خطرسازی شدن. مثل مواد شیمیایی، فلزات سنگین، پلاستیک‌های تجزیه ناپذیر، همشون یا حذف شدن یا توی لایه‌های بسته‌بندی شده دفن شدن. و در کنار اونها استرالیا یه سیستم پیچیده از فیلتر زیرساختی زیر جزیره کار گذاشت. سیستمی که نمیذاشت هیچ ماده سمی وارد آب بشه. هر بلوک زباله‌ای مثل یه جعبه عایق مهرموم شده بود. از طرف دیگه مرتب نمونه برداری از آب اطراف جزیره انجام میشد تا اطمینان حاصل کنن که خطری برای آب وجود نداره. اونا حتی چند ماه اول اطراف جزیره رو برای شنا ممنوع کرده بودن تا مطمئن شن محیط ایمنه. در واقع استرالیا میخواست این پروژه نه تنها سازگار با محیط باشه، بلکه مدلی بشه برای بقیه دنیا. و نکته جالبتر اینه که خودشون گفتن اگه یه اشتباه بکنیم دریا اولین کسیه که بهمون هشدار میده. فکر نکنید که کل دنیا برای این کار دست زدن. خیلی‌ها بودن که با این پروژه شدیداً مخالف بودن، مخصوصاً بعضی از دانشمندای مستقل و فعالای محیط زیست. اونا گفتن دارین یه بمب ساعتی وسط دریا کار میذارید. به عقیده‌شون حتی اگه زباله‌ها الان بی خطر باشن، ممکنه در آینده مواد سمی ازشون نشست کنه و اکوسیستم دریایی رو به خطر بندازه. حتی بعضیا گفتن این جزیره میتونه تبدیل به یک مرکز آلوده کننده در کل اقیانوس بشه که حیوانات و موجودات دریایی رو تهدید میکنه. این گروه‌ها هشدار دادن که ممکنه میکروب‌ها و موجودات دریایی که جذب جزیره میشن، مواد آلوده رو وارد زنجیره غذایی کنن. حتی نهادهای بین‌المللی هم خواستار تحقیق بیشتر و نظارت دقیق‌تری رو روی این پروژه دادن. در مقابل دولت استرالیا هم دفاع کرد که تمام زباله‌ها با دقت پاکسازی شدن و هیچ خطری برای محیط زیست ندارن. اونا توضیح دادن که سیستم فیلتر و حفاظتی قوی برای جلوگیری از هر گونه نشست مواد سمی طراحی شده. حتی توی گزارشات رسمی اعلام کردن که هر ماه گزارشات محیط زیستی منتشر می‌کنن. ولی با همه اینها نگرانی‌ها ادامه داشت و حتی بعضی از فعالای محیط زیست گفتن که این کار یه قمار بزرگ با طبیعته و حالا هنوز هم مشخص نیست که این پروژه میتونه تهدیدهای محیط زیستی رو از بین ببره یا نه. حتی بعضی هشدار دادن که اگه کوچکترین اشتباهی رخ بده ممکنه دریا و زیست بوم‌های دریایی برای همیشه آسیب ببینن. بعد از چند سال از ساخت جزیره، همه دیدن که این جزیره دیگه فقط یه تکه زباله وسط دریا نیست. جزیره کاملا سبز شده و خیلی شبیه به یه جزیره واقعی به نظر میاد. درختان، گیاهان و حتی گل‌های رنگارنگ روی این جزیره شروع به رشد کردن و حالا دیگه پرنده‌ها و خزنده‌ها دور جزیره پرسه میزنن و از این فضای جدید برای زندگی استفاده میکنن. حتی ماهی‌ها و موجودات دریایی هم به این منطقه جدید نزدیک شدن. جزیره به یه پناهگاه طبیعی تبدیل شده که طبیعت به اون برگشته. ولی نکته جالب اینه که حتی با این همه تغییرات هنوزم زیر سطح این خاک زباله مخفی شده. اینجا درست مثل یه جزیره مصنوعی پر از زندگی هستش
ولی هنوز زیر اون پوشش سبز زباله‌هایی وجود دارن. چیزی که قبلا فقط آشغال‌های متراکم و آشفته بودند. ولی الان به مکانی برای بازگشت حیات وحش تبدیل شدن. با اینکه بیشترین جزیره سبز و درخت‌ها پوشوندنش، ولی همچنان نمیشه از این حقیقت گذشت که درون این جزیره هنوز هم زباله دفن شده باشه. جزیره در نگاه اول به نظر میاد که یه پروژه زیست محیطی موفق باشه، اما زیر پوستش هنوز مواد سمی و خطرناک خوابیده. استرالیا تونسته به طور موقت یه محیط سبز بسازه، ولی سوال اینه که آیا این جزیره در آینده پایدار خواهند بود؟ بعضیا هنوز نگرانن که این جزیره مثل یه بمب ساعتی برای اقیانوس باشه. شما چی فکر میکنید؟ بعد از موفقیت پروژه استرالیا، چند کشور دیگه هم وسوسه شدن و شروع کردن به فکر ساخت جزیره مصنوعی با استفاده از زباله‌ها. ژاپن که با بحران زباله‌های پلاستیکی دست و پنجه نرم می‌کنه، پروژه‌های مشابهی رو برای دریافت و بازیافت برای این موادهای آلوده کننده استفاده کرد. اندونزی هم به همین روال پیش رفته و در حال اجرای پروژه‌هایی با زباله‌های دریایی خودشه. اونها با استفاده از زباله‌های پلاستیکی و حتی موادهای صنعتی، ضایعاتی، جزایر کوچک مصنوعی می‌سازن. همین پروژه‌ها به نوعی با اهداف کاهش آلودگی دریا و توسعه محیط زیست پایدار طراحی شدن. این جزایر به جای اینکه مثل گذشته زباله‌ها رو دفن کنن، اونها رو به مکان‌های جدیدی برای حیات وحش و اکوسیستم‌های جدید تبدیل می‌کنن. کشورهای دیگه هم دارن از این تجربیات یاد می‌گیرن و تصمیم دارن پروژه‌های مشابهی رو توی آب خودشون راه بندازن. البته هر کشور بسته به شرایط خاص خودش زباله‌ها رو از نوع و روش‌های مختلف جمع‌آوری و استفاده می‌کنه. این روند میتونه یه موج جهانی رو شکل بده و زیرساخت‌های جدیدی رو برای بازیافت و حتی حفاظت از محیط زیست رو ایجاد کنه. حالا در نهایت سوال اصلی اینه: آیا قراره توی آینده همه کشورها زباله‌هاشون رو تبدیل به جزیره کنن یا نه؟ آیا این پروژه ها میتونن در دراز مدت راه حل های واقعی برای آلودگی دریا باشن؟ یا شاید این فقط یه بازی خطرناک دیگه است که ممکنه یه روز منفجر بشه؟ واقعیت اینه که ساخت جزیره از زباله یه پروژه پیچیده و پر ریسک هستش. هرچند که برخی از کشورها به این فکر افتادن که با این کار میشه محیط زیست رو نجات داد و هم فضای جدیدی رو برای حیات وحش ایجاد کرد. ولی همیشه خطراتی هم هست. اگه این پروژه ها به طور کامل کنترل نشه، ممکنه زباله های سمی زیر جزیره باقی بمونن و در آینده آسیب های جدی به محیط زیست بزنن. حتی اگه زباله ها پاکسازی بشن، ممکنه تغییرات آب و هوایی یا آسیب های طبیعی مثل طوفان های شدید باعث بشه که این جزایر با مشکلات جدی مواجه بشه. از طرفی برخی معتقدن که این پروژه ها میتونن بخشای مهمی از آینده مدیریت زباله ها و توسعه پایدار باشند. آیا این پروژه ها واقعا جواب میدن یا فقط یه پروژه آزمایشی و پرخطری برای آینده هستش؟ نظراتتون رو توی کامنت ها حتما با ما در میون بذارید. دنیای امروز با تمام چالش هاش به جایی رسیده که باید راه حل های جدیدی رو امتحان کنه. ولی همیشه باید این ریسک ها رو هم در نظر گرفت. آینده این پروژه ها بستگی به این داره که چطور مدیریت بشن و آیا کشورها آمادن که خطرات محیط زیستی رو هم کنترل کنن یا نه. خب حالا که ماجرای ساخت جزیره از زباله‌ها رو بررسی کردیم، سوال اینه که آیا این میتونه آینده‌ای پایداری برای ما و محیط زیست باشه یا نه؟ آیا این فقط یه پروژه آزمایشی و پرخطره که شاید یه روز با مشکل‌های بزرگی مواجه بشه؟ شما چی فکر می‌کنید؟ آیا این روش میتونه جایگزینی مناسبی برای مدیریت زباله‌ها باشه؟ یا آیا استرالیا و کشورهای دیگه باید از این ایده عقب نشینی کنن و به دنبال راه حل‌های دیگه‌ای باشن؟ نظرات شما برای ما خیلی مهمه. پس حتما کامنت بذارید و نظرتون رو با ما در میون بذارید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد و دوست دارید که بیشتر از این ویدیوها ببینید، حتما دکمه لایک رو بزنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید. ما هر هفته با موضوعات جدید و هیجان انگیز برمیگردیم. پس حتما زنگوله رو هم فعال کنید تا هیچ ویدیویی رو از دست ندید و فراموش نکنید که ویدیوهای ما رو با دوستانتون به اشتراک بذارید تا بیشتر از همیشه کنار هم جمع بشیم و درباره مسائل مهم و جذاب و حتی تاریخ طبیعی صحبت کنیم. ممنون که همراه ما بودید و تا ویدیوی بعدی بدرود.